بچه‌ها چطورید؟ همین روزا ما خیلی خوش اومدید به این ویدیو. بچه‌ها داخل این ویدیو آمدیم با بچه‌ها بریم پلاگین بلاک پت بلاک رو یاد بدیم و اینکه چطوریه به چه درد می‌خوره یا کم باش آشنا بشید. شاید خیلی به کارتون بیاد. اگه ویدیو دوست دارید لایکش بکنید و لطفا تا آخر ویدیو با ما همراه باشین، شاید به دردتون بخوره. کامنت هم بذارید اگه مشکلی خوردین، اگرم ایده برای ویدیو جدید دارین، اگرم تا چنل سابسکرایب نکردن سابسکرایب بکنید و بزنیم بریم سراغ ویدیو. خب کلانتر ازت نکن کید گیمر اینجا آمانه. چطوری؟ سلام اول چه خبر استاد؟ سلام امیرزا چطوری؟ سلام به همگی. یالا خب بچه‌ها ما پلاگین ریختیم. پلاگین الان رو صفحه میاد، اسمش اینه، لینکش داخل دیسکریپشن هست، لینک کتابش هم میذارم اونجا، برید دانلودش بکنید و فکر کنم رو اترنوس هم باشه، حالا مطمئن نیستم. و کامنتش هم اینه که میزنیم اسلش پت بلاک، خیلی ساده پت بلاک. اینم بگم بچه‌ها یه جیوای خیلی ساده داره، قشنگ میشه باش کار کرد. اینجا پت کاستومایزیشن که بزنین میتونین مثلا بیاین پتتون انتخاب بکنین که پت شما چه باشه. بچه‌ها پت ما یه پت بلاکه، یه هده که روی حواس و دنبال ما میفته. مثلا سیمپل بلاک باشه، میتونیم پت ما یه بلاک باشه، مثلا یه دانه پیستون باشه که دنبال ما میفته. اینجا بعد کال پت که بزنیم پت پیش ما کال میشه. خب الان اسم پت ما ساسه، این که پت بیا بنده خدا گیر کرده راه میره، خیلی پت پیستوله. آره پیستون بیاین بیرون، کلاس خیلی جای نداره. بیاین من از اونجا پایین زنده میمونم. من زنده ماندم. خب این که پیست ساس ما صدا مرغ متا میده و آره میتونیم بریم کاستومایزیشنش هم بکنیم. خب مثلا حالا بلاک ها بود، میدی دور میشه، نزنش پت من نزن. نه هیت میدی دور میشه ولی هیچیش نمیشه. آره میتونین مثلا حالا مابم باشه، مثلا من چیکن شماره 11 رو میارم و کال پت، میبینی که مرغ ما پت شد، چیز یعنی پت ما مرغ شد. خیلی هم کایوته به قولی که بچه‌ها، کیوت نه کایوت. دوباره هم آره بعد پت اینونتوری میتونیم بزنیم که اینونتوری پت ما رو ببینیم. میتونیم پت ما رو بزنیم رو سرمان یا حتی سوارش بشیم. من سوار پت میشم آره و میتونم برونمش. آره میتونین سوارش بشین، این مرغ بنده خدا وزن شما رو تحمل میکنه. خب شیفت میگیریم که پیاده بشیم و مرغ میپره و فرار میکنه دیگه. مثلا میتونین بزنید رو سرتون پت دانه شیفت میگیرین باز میفته. آها بچه‌ها اینجا میگم پت ستینگ، میتونین پت دانه رو ریمیمش بکنید. حالا مثلا پت اسم پت دانه مثلا رو پت رینیم که بزنم میگه که پت بلاک کلیکر تو رینیم یور پت، کلیک بکنید و اینجا مثلا میتونید از رنگام استفاده بکنید. مثلا بزنم اند پتم نشسته رو سرم اند نایس اد اند و اند ال، مثلا اسم پت ما رو میذاریم مهدی گیمر. آره این خر داره تو گیم. اسم پت ما شد مهدی گیمر. بعد آره دیگه پت بلاک هم میتونه سوار ماشین هم ما میتونیم سوار خیالانی. بعد پت ما میتونیم آن میوتش بکنیم، این دیسکورد ها بخیال. پت افکت میتونیم بهش بدیم. اینه هم پرمیشن هم داره، لیست پرمیشناش داخل سایتش هست. حالا میتونیم برین اونجا مثلا لیست پرمیشن پلیر بدین، یا با مثلا اگه پلاگین چیز ریختین دلوکس منو اینو ریختین، میتونیم مثلا بدونیم منوی کاستومایز خود مثلا که داخل رول پلی هستین یا سروایول. اسپید پت پارتیکل هم داره، مثلا من الان پت پارتیکل دیزیبل باز پارتیکل نداره که فکر کنم خاموشش کردم. پارتیکل بده بی پدر. پارتیکل دارن. دیفالت پارتیکل رو پتا هست. خوبه. حتی اینم بگم بچه میتونین پت دانه مثلا چیز بکنین بذارین پلیر کاستوم اسکین. بچه اینجا بزنین، بعد اینجا کلیکی رو بزنین پت بلاک اسکین و یه اسم بذاریم، مثلا میذاریم امیررضا 83 و پت ما تبدیل به امیررضا 83 میشه. ایش بکنین و دنبالتون هم بیاد. خیلی هم دور بشین تیپی میشه پیشتون. خب تمام شد ویدیو. برین از خوشحالی
خودتون رو بکشین. مرسی که تماشا کردید. اگه دوست داشتید لایکش بکنید و واقعا بچه‌ها بگم که ایده خیلی خاصی ندارم برای ویدیو، پس اگه چیزی دوست دارین تو این داخل کامنت ها بگین، اگه بتونم حتما بهتون درستش میکنم. دمتون گرم که دیدین. گفتم چون لایک فراموش نشه، چون واقعا خیلی 100 تا ویو میگیره بعد 2 تا لایک، من نمیفهمم یا یوتیوب لایک میپرونه یا شما خیلی نامردین دکتر، خیلی گناه داره. آقا لایک کنید. آره واقعا این حرامه، ایدز میگیرین لایک نکنین بعد ویو بزنین. آره بعد حتما سابسکرایب هم بکنین که ساب ندارین. آموزش ماینکرافتی میدم به خودتون ایش بکنین، اصلا سرور ماینکرافت بسازین، کاستوم ذوق بکشین و بوس به کلاتون تا ویدیوی بعدی. خدایتان حافظ.